چای بیا داداش. بندری دارم. امشب من تو از دهن با حرف جانیمه پدر هر دو برای یک دگر قرآن بخوانیم پدر دست اونا الان سبزی تازه زادر من الذین تغریدن بابا کی رگای گردن تو بریده ای پدر کاش به جای سر تو میره دختر تو حرفاشو زد با سر بریده بیدن خم شد لبها رو به لبهای بابا گذار دیگه بابا نمی کنه دیگه بابا رو صدا نمی زنه خانم یه خانم باده آقا شربتم خیلی آقا یه سی خانم باده شربتم خیلی یه سینی خانم
Iya, wari gimana? بعد من چیز رو درگیر Yalla veririz. تشنمه. برای من که از شما من شد
چهارشنبه ها ویدیو دارم. بفرمایید. بالون با بلبلی نگاه